سلام شاگردان عزیز، امید که همه شما صحتمند باشین، درس روز گذشته را خوانده باشین، کار خانگی مربوطش انجام داده باشین و آماده به درس جدید باشین. آماده بودن به درس جدید معنایی را داره که شما باید قلم، کتاب، کتابچه و بحث هندسی را با خود داشته باشین. شما درس روز گذشته را حتما خواندین که درس روز گذشته ما شما قطره‌های مستطیل بود. ما شما تای فعالیت های متعدد ثبوت کردیم که قطرهای مستطیل با هم مساوی است و همدیگر را تنصیف می سازند. حالا می پردازیم به درس امروز ما. درس امروز ما عنوانش است قطرهای لوزی یا معین، که صفحات 177 تا 178 کتاب شما را در بر می گیره. اهداف دیگه درس داریم، دو هدف بسیار عمده است. یک، شما باید قطر معین را بشناسین، یعنی قطر معین و خواصش باید شما بشناسین. دوم، خواص فرق را در مسائل هندسی استفاده کرده بتانین. این دو هدف هستند. به خاطر برآورده ساختن به این هدف میپردازیم به مسائل بعدی. مسئله اول ما شما برای شما شکل را نشان میتم، شما بگین که این شکل ها چه نام دارن. ببینین، عنوان درس شما قسمی که من گفتم قطرهای لوزی یا معین است. گفته در شکل مقابل اشکال هندسی را نام ببرید. ببینید از طرف راست به چپ میم، این شکل چه نام دارند؟ معلوم است مربع هستند، به خاطر که هر چهار درج با هم مساوی است و زاویه‌اش قائم است. این شکل چی هستند؟ لوزی است و لوزی را ما شما گفته بودیم هر چهار درج با هم مساوی است و زوایاش دو به دو با هم چی هستند؟ با هم مساوی می باشند. و این شکل پایینی هم چی هستند؟ یام لوزی است و این خطوط سرخ که بینش هم می‌بینید، نه خطرهای البته این چارزولی هستن. حالا به خاطر از اینکه در عمق موضوع داخل شویم، یک فعالیت برای شما انجام میتیم. ببینین در فعالیت که در مورد قطرهای لوزی یا معین است. فعالیت ما شما البته بر روی تخته طبقی که از ما شما خواسته، سوالات مربوطه ما شما چی میکنیم؟ حل میکنیم. ببینین در فعالیت مادوار اول گفته یک لوزی را رسم کنید که یک زاویه آن 16 سانتی متر و یک زاویه آن 50 درجه باشد. ماده با ماده پیش میریم. ببین اول می رسم میکنیم. وقتی که رسم کنیم این ماده، یعنی بر شما نشان میده که شما طریق رسم کردن یک لوزی را باید یاد بگیرید. وقتی که یاد بگیرید چی میکنیم؟ اول یک زاویه که 16 سانتی است ما بر شما رسم میکنیم. ببینید خط کش میگیریم به این ترتیب، از اینجا شروع میبینید صفر و اینجا هم از 16 و این ترتیب خط رسم میکنم. بعد این را میمانم، این را نوشته میکنم در اینجا که 16 سانتی متر شد. حالا گفته زاویه آن 50 درجه باشد، یعنی یکی از زاویه 50 درجه باشد. وقتی که زاویه 50 درجه رسم میکنم چی میکنم؟ ببینید نقاله را به این شکل میمانم و این ترتیب مرکز نقاله را در انجامی خط به این ترتیب. شما خوب به این بلدیت دارین. حالا میبینید 50 درجه را 0, 10, 20, 30, 40, 50 اینجا نقطه میذارم. وقتی که نقطه موندم حالا چی میکنم؟ که از این همین نقطه که به حساب شروع خط است، از اینجا چی میکنم؟ دوباره خط کشم میمونم. باید چی اندازه جدا کنم؟ باید 16 سانتی متر جدا کنم. چون ما شما گفتیم لوزی چارزولی است، هر چهار درج با هم چی هستند؟ مساوی است. پس به این ترتیب این حال رسم میکنم. ببینید از اینجا به این ترتیب این هم چند شد؟ 16 سانتی متر. این زاویه رسم کنید، زاویه چند درجه هستند؟ زاویه 50 درجه است. 50 درجه. حالا حتما بر شما سوال پیدا میشه که دو دور دیگه چه قسم رسم کنیم. ببینید دو دور دیگه شما شما تا رسم میکنیم که دایره کش میگیریم، دایره کش با این ترتیب دایره کش باز میکنیم. شما میفهمید که تمام اعضای ازی با هم مساوی هستن و اینی اندازه 16 سانتی متر اعضا. ببینید جدا میکنم اینا طوری که بسیار دقیق باشه. ببینید یعنی 16 است. پس از کنار ازی در اینجا میمونم مرکز ازی دایره کشه و یک قوس میزنم. خب ازا ببینین به این ترتیب یک قوس. بعد در اینجا میمونم اینجا هم یک قوس میزنم به این ترتیب. میبینین اجزا که این قوس ها تقاطع میکنن. وقتی که تقاطع میکنن
این نقطه نقطه تقاطعشان است. متباقی را پاک میکنم و اینی ترتیب آلی نمی نقطه را و چی وصل میکنم؟ بدو انجامی خطا رسم میکنم. به این ترتیب میگیرم. اینه و همچنان همین نقطه را به اینجا وصل میسازم. حال نامگذاری میکنم. نوشته میکنم A, B, C و ای هم D. و آل گفتم ماده دومش قطره این لوزی را رسم کنید. قطره زیر وقتی که رسم میکنید ببینید قطره را شما بلد هستین، در مستطیل را مطالعه کردین و در چاردلی های دیگه هم رأس ای را به رأس دی وصل میکنم. ببینید ای را نقطه نقطه میگذارم تا با اعضای اصلی چی شود ازا فرق شود. به این ترتیب اینه نقطه تقاطع زیاره چی نام میگذارم؟ نقطه ای. خب ببینین ازا ماده دوم هم گفته بود قطره این لوزی رو رسم کنید. رسم کردیم قطره رو هم که یک قطره موشما شد ای دی، قطره دیگه موشما شد چی؟ بی سی. ماده سومش گفته زاویه بین قطره های لوزی رو معین کنید یا معلوم کنید. وقتی میره اندازه گیری میکنم ببینین اول ای گونی هاست، در این گونیا ای زاویه زاویه 90 درجه است. ببین اول میبینیم 90 درجه است. خب دقیق باشین ایزا ببینین. اینه ببینین این زاویه زاویه 90 درجه است. پس نوشته میکنم که وقتی که من اندازه کردم این را مشخص میکنم که نمی زاویه ما شما چند درجه است؟ 90 درجه است. خب وقتی که حالا معلوم کردیم که زاویه بینش 90 درجه است، داخل گفته ثبوت کنید که خطای لوزی با هم عمودن. ببین ایزا ما شما توسط گونیا اندازه کردیم که 90 درجه است. حتی میتونیم توسط نقاله هم اندازه کنیم. ببینید توسط نقاله هم که اندازه کنیم به این ترتیب شما ایره ببانید به این شکل میبینید زاویه چند درجه نشان میده؟ زاویه 90 درجه را. پس وقتی که زاویه 90 درجه است گفته شما ثبوت کنیم که قطره با هم عمود است، یعنی توسط روابط شما ثبوت کنیم. به خاطر از اینکه حالا ما توسط نقاله اندازه کردیم 90 درجه است، به خاطر ثبوت از این توسط چی؟ روابط استفاده میکنیم. ببینید وقتی که از روابط ما شما استفاده میکنیم با ترتیب میبینیم اول اینمی شکل چاردلی ما شما لوزی یا معین است. لوزی پس هر چار درجه با هم چی باشه؟ باید با هم مساوی باشه. نوشته میکنم که AB مساوی میشه با AC، مساوی میشه با CD و مساوی باشه با چند؟ BD. به خاطر چی؟ به خاطر که اضلاعی یک لوزی همیشه با هم چی است؟ مساوی است. خب حال شما در اینجا ببینید دو مثلث هم شما مشاهده میکنید. یکی مثلث ABC، مثلث ABC مثلث و دیگه کدام مثلث؟ BCD، BCD مثلث. شما در این دو مثلث چی گفته میتونید؟ این مثلث در سای سازدا کدام نوع مثلث است؟ ولی بسیار خوب، یعنی مثلث چی هستن؟ مثلث متساوی ساقین هستند. به خاطر از اینکه در این مثلث شما ببینید مثلث ABC، AB با AC مساوی است. وقتی که مساوی است پس بناهن این مثلث مثلث متساوی ساقین است و در این مثلث BD با DC مساوی است که قبلا برای شما نوشته کردم. پس این مثلث BCD هم یک متساوی ساقین است. اینجا نوشته میکنیم یه دو مثلث چی هستن؟ متساوی ساقین هستند. بسیار خوب، وقتی که حالا مثلث متساوی ساقین است ببینید ما شما گفتیم که خط AE که در اینجا در مثلث یعنی در نیمه است. به خاطر از اینکه ما شما گفتیم که اقطار یک متوازی الاضلاع همدیگر چی میکنن؟ نصف میکنن. چون لوزی یک متوازی الاضلاع است بنان قطره از یکدیگر چی میسازن؟ نصف میکنن. یعنی به این خاطر کسی که نوشته میکنم BE مساوی میشه با EC و همچنان AE مساوی میشه با چند؟ مساوی میشه با DE. قراره که قطرهای متوازی الاضلاع همدیگر را نصف می نمایند. این ایرام نوشته کردیم. حالا می بینیم
خط AE، خط AE که از ببینید در وسط قاعده که عبارت از BC رسم شده، حال وقتی که در وسط هست، پس AE چی هستن؟ AE عبارت از میانه مثلث است. نوشته میکنم که AE میانه مثلث چی است؟ ABC است. ABC می باشد. خب وقتی که این میانه است، عزیزا ببینید دیگه در مثلث متساوی ساقین میانه با ارتفاع با هم چی می باشن؟ همیشه با هم منطبق می باشن. نوشته می کنم در اینجا که در مثلث متساوی ساقین میانه و ارتفاع با هم منطبق می باشن. خب وقتی که میانه و ارتفاع با هم منطبق باشن، ما شما گفتیم که پس AE ارتفاع دی مثلث است. یعنی نوشته می کنم که AE هم میانه و هم ارتفاع می باشد و ارتفاع همیشه بالای قاعده چی می باشن؟ بالای قاعده عمود می باشن. پس بنان وقتی که ارتفاع است، پس بنان بالای قاعدهش که بارت از بیسیز چی هستن؟ عمود هستن. در نتیجه ببینید ثبوت کردیم که خطرهای لوزی با هم دیگه چی می باشن؟ برای همیشه با هم زاویه قائمه یا 90 درجه را تشکیل می دن. بسیار خوب. حالا به خاطری که موضوع را بیشتر شما درک کرده باشین، یک مثال عددی را در مورد زوایای عددی برای شما چی میکنم؟ حل میکنم و ما تخته را پاک میکنم و در این چارت برای شما البته ترسیم کردیم، چارت را نصب میکنم و خدمت شما اون مثال حل میکنم. خب حالا به حل مثال میپردازیم. مثال را برای شما میخوانم عزیزا ببینین. مثال در شکل مقابل، یعنی این شکل AC و BD قطرهای لوزی ABCD میباشند. ببینید AC و BD قطرهای از این لوزی است که در فعالیت قبلی برای شما را کار کردیم. اگر A1 مساوی به A2، ببینید A1 مساوی به A2 مساوی به C5 مساوی به C6 مساوی به 60 درجه باشد، یعنی کدام زوایا؟ زاویه 1 2 5 و 6 چند درجه هستند؟ 60 درجه هستند. گفته شما اندازه‌های زوایای BC B4 D8 و D8 را چه کنید؟ دریابید، یعنی پیدا کنید. شما برای دریافت از چه میکنید؟ مجزا ببینید، اول اینمی خط BD عمود بالای چی است؟ بالای AC. نوشته میکنم که خط BD عمود است بالای AC. قرار چی؟ قرار یک دفعات قبلی ما شما ثبوت کردیم که قطرهای لوزی هم دیگر را چی میکنن؟ عمودن قطع میکنن. پس نوشته میکنم قراره که اقطار لوزی با هم عمودن. خب آن وقتی که عمود است، معلومه قائمه را دیگه نوشته میکنم، یعنی زاویه 90 درجه است. وقتی که 90 درجه باشد، ببین هر چهار زاویه از این 90 درجه می باشند. آله معمی سواله که برای شما گفته که بی سه بی چار دی اف دی اشت، یعنی سه چار افت اشت، شما اندازش پیدا کنین. وقتی که من یکی از این دریافت کنم، پس معلوم میشه که هر چار از این با این مساویستن. در اینجا شما بینید چند مثلث قائم زاویه را شما میبینید؟ یک مثلث ای بی ای، ببینید اینجا نوشتم میکنم ای بی ای مثلث. دیگه کدام مثلث؟ بی ای سی، BEC دیگه مثال است. دیگه کدام مثال است؟ CED و دیگه کدام مثال است؟ DEA یا AED. اینا تمام مثلث های چی هستن؟ از کلش قائم زاویه است. نوشته می کنم همه قائم زاویه هستند. به خاطر چی که ببینید وقتی که قائم است، پس هر زاویه از یا 90 درجه یا قائم هستن. حالا من یکی از میانه طور نمونه برای شما حل میکنم. طور مثال کدام یک حل کنم؟ همین پیشوری شما در مثلث BEC را حل میکنم. زاویه چنده؟ B4 برای شما ثبوت میکنم. وقتی که B4 را ثبوت کردم، پس B4 مساوی به BC مساوی به DF و مساوی به D8 میباشه.
نوشته میکنه. ببینین این مثلث بیخی جدا برای شما نوشته میکنه. ببینین در مثلث بی ای و سی این همی مثلث. ببینین در این مثلث میبینیم یک زاویه مو شما چند درجه هستن؟ 90 درجه است. وقتی که 90 درجه هستن در این صورت شما دو زاویه دیگه شک جمع کنیم، 4 جمع 5 جمع کنیم، باید چند شوند؟ باید 180 درجه شود. به دلیل از اینکه مجموع زوایای داخلی یک مثلث مساوی با چند است؟ مساوی با 180 درجه است. خب حالا نوشته میکنم، نوشته میکنم که زاویه B 4 جمع زاویه چند؟ C 5 باید مساوی با چند درجه شود؟ 90 درجه شود. به دلیل از اینکه یک از اینکه 90 درجه است، پس دو تا از این رو جمع کنم باید 90 درجه شود، که باید 90 با 90 چند شود؟ جمع شود 180 درجه شود. یعنی در مثلث قائم الزاویه وقتی یک زاویه 90 درجه باشه، دو زاویه حاده دیگه شکل جمع کنی باید حتما 90 شود. این نوشته کردم دو زاویه حاده دیگه که عبارت از بی 4 و سی 5 است، مساوی با 90 درجه. آن زاویه سی 5 داره. میبینید زاویه سی 5 اینجا نوشته میکنم، زاویه سی 5 مساوی میشه به چند درجه است؟ مساوی به 60 درجه است. در اینجا قیمت گذاری میکنم، نوشته میکنم که زاویه بی 4 جمع زاویه سی 5 چند درجه است؟ 60 درجه. باید این مساوی به چند درجه باشه؟ 90 درجه باشه. خب آره 60 درجه را با دو طرف، از دو طرف معادله منفی کنم، میدانم قرار معادلات، یا به عبارت دیگه وقتی 60 درجه را به طرف راست معادله انتقال بدم علامش منفی میشن. نوشته میکنم که زاویه بی 4 مساوی میشه با 90 درجه، 60 درجه این طرف دارم چند میشن؟ منفی 60 درجه. از 90 که 60 درجه برن مساوی به چند درجه میمونن؟ 30 درجه. وقتی که 30 درجه شد بنان، ببینید این زوایا کلش نوشته میکنم در اینجا که زاویه بی 4 مساوی به کدام زاویه است؟ مساوی به زاویه بی 3 است. مساوی میشه به زاویه چند؟ دی افت است. و مساوی میشه به زاویه دی اشت است. و مساوی به کلش چند درجه میشن؟ 30 درجه. برای اینکه شما امکان کرده باشین ببینین این را 30 درجه پیدا کردم، 30 درجه جمع 60 درجه 90 درجه، 90 جمع 90 چند میشه؟ 180 درجه. در سه مثلث دیگه همین مشابه کمال کردم، شما هم چیکار نیزا حل کنید. درست است؟ بسیار خوب. حالا نتیجه دیمی چی میشه؟ نتیجه فعالیت جمع این مثالک برای شما حل کردم. در یک لوزی همیشه خطرهایش هم دیگر چی میکنه؟ تنصیف میکنه و زاویه بینشان چند درجه می باشن؟ 90 درجه می باشن. حالا به خاطری که موضوع را درست درک کرده باشین، باید یک نتیجه را گفتم، باز هم یک مرتبه درس بر شما چی می سازم؟ خلاص می کنم. در یک لوزی ما شما تعریف کرده بودیم که لوزی یک چارزولی است که هر چار دلش با هم مساوی است و زوایای مقابلش دو به دو با هم مساوی می باشن. البته اقطار لوزی همیشه همدیگر را تنصیف میکنه و زاویه بینشان چند درجه می باشن؟ 90 درجه می باشن. کار خانگی شما ببینید، 5 سوال از بسیار ساده هستند که البته مربوط صفحه چند کتاب شما میشن؟ 178. یعنی این کار خانگی در صفحه 178 کتاب شماست که این را شما بکشین و در خانه چی کنین؟ این را حل کنین. البته درس بعدی را عنوان شما برای شما میگیم که درس بعدی شما آمادگی بگیرین. عنوان درس بعدی ما شما خلاصه فصل ششم است و راهنمود سوالای مربوط این فصل است. یک مرتبه شما این را مرور کنین و بعد در درس بعدی ما شما بازی را پیشکش میکنین. تا درس بعدی شما را به علای پاک میسپارم. از توجهتان تشکر.